دوستا و قومای گل سلام در سوشل میدیا یا صفحه های اجتماعی که در زبان فارسی میگه دیگه در این روزا بحث و مباحث بسیار زیاد است از خاطر یک رود یا از خاطر یک سڑکی که در زبان فارسی ما بعض وقت کوشش ما دو طرف باشه یک سڑکی که مطلب اونجی است و اونجی اکثر بیزنس هایش کاروبارایش آزرگی است از آزر است تعلق شده آزر است خود نام از او شهر که است افغان بازارش داشته حال آزرگویی که اونجی بیزنس منو نام محسوس نکی نام که است غیر مناسب است از خاطر ازی غیر مناسب است که نامی افغانیت که است اونا را همیشه ریمایندر میده همیشه در ذهن از نا یاد را تازه مونه که افغان که است همیشه که کوشش کرده که آزره که است حقش ضایع کنه وجود آزره را در هیچ صورت قبول نداره باز اونا در ذهن هر آزره ما که اونجا وقت ما میگه یک علاقه که اکثریت بیزنس شی کاروبار شی از آزره باشه دیگه اونجا میگه دزی اورم در ملک استرالیا و ملکی که آزرگو پناه آورده از افغانستان تا کدن زمین چی در جای خشتن مال خود در جای خشتن خانواده های خود در جای خشتن از جان خود برای زی صرف برای حفاظت جان خود نکست ملکی پاکستان ریل کدن افغانستان ریل کدن ایران ریل کدن اینا رفتن در استرالیا پناه آورده میگه دمزی ملکی که مو آماده صرف برای زی که یک بهتر زندگی داشته باشی پناه داشته باشی امینجی هم کسته اینا کسته میخواه آزره را کسته واپس امو کهنه نظام امو کهنه چیزایی که دمانی افغانستان نه تو تا کده دزو ملک پناه آورده اونا را کسته باید ای بسیار کتر ریمایندر است بسیار کتر ریمایندر است شما اگر میخواین کلانی از این تریجدی را کسته بفهمن چرا که برای بسیاری آزرگو کسته بسیار د سهلنگاری کسته توغمنه بسیار د ساده انگاری نقطه نیاز کسته توغمنه او کسته صرف توغمنه کیاری کسته خو مگه نامی افغان است دیگه اینجا میتونه تاجیکم باید اینجا میتونه ازبگم باید اینجا میتونه کسته آزرم میتونه ترکمنم میتونه قزلباشم میتونه خوغانم میتونه باشه قنداریم میتونه باشه خو مثلا هر اقوام خو مطلب یک امبریلا دیگه مثلا کسته یک لفظ افغان مطلب کسته همه شمول گفته از نه کسته در زبان فارسی مطلب کسته اونا میخواه ایتر یک بریز یک جواز فراهم کنه که یار مو کسته اگر نام زیر شهر بامیانش دی کسته صرف تعلق شده آزره میگره لیکن اونا ایره از د ذهن خود نمیندخته مثلا کسته گنجایش نمونه که برای آزره ای چی قدر تراماتیک است یک انسانی که مثلا اگر تو ما بیلک چند ما مثال کسته بیدم تا که برای دوستا کسته کلیرشن شما اگر در یک حادثه ترافیکی باشین در فارسی میگن نه حادثه ترافیکی میگن شما اگر منی گو کار اکسیدنت منده باشین و منی زو کار اکسیدنت آدم زخمی شده باشه یا آدم کسته کشته شده باشه شما PTSD پیدا میکنید یعنی پست تروماتیک کسته سیندروم برای شما کسته پیدا میکنید که هر وقت شما دمو علاقه که برسین یادای ازو کسته مثلا دستای تو لرزه کنه جان تو لرزه کنه باز آدم میتونه سیریس ناجوش ما آدم روش کدوم کی دماغه که شده بعد از دماغه بلی دماغ ناقص احساس ده که گوجه پتاخی که میشه بیهوش میشه از ترس کسته بیهوش میشه اور PTSD بعض اوقات اینی قدر کسته سیریس میشه برای آزره لفظی او دفعه که یک آزره میشنوه او تراژدی های یک دنه نه دو دنه نه سه دنه نه سیریزی تراژدیز است سیریزی حادثه های کټه است از قتل عامی که ده هزارجات شده در دور عبدالرحمن تو گرفته هر حکومتی که دمانی افغانستان ماده هر حکومت کسته یک فاجعه های کټه کټه برای آزر کسته خلق کده و تا ام روز را کسته جاریه تا همیم روزی که موستو کسته گفتگو منی در اونجی کسته یک دن حکومتی سیاه کسته آماده که زمین آزر در زور قبضه منه ناموس آزر دختروی آزرگور کسته از روڑای کابل بال کردن از دیگه شهرها کسته بال کردن بردن دمانی جیلای طالبان کسته قچیکاری بد کردن از وقت کسته شرکشتن لاشایش رو پرتاو کردن خال شما تمام شما فوتوایشش کردن تمام شما دبلی خبریا مرشمای را موش کردن که مردما کسته از ترس جان خو پور دیهاتا مردما تو کردن بلی کوها کسته پناه آوردن زمینای آزره قبضه کردن زمینی آزره را بلی آزره د زور سودا کردن و آزره شما خبر استن که مبر مردمار کسته ټپ منه که تو بریز ما کسته اصلا بایرو بز اصلا مردمان مجبور میشه خاصل از کجا کنه که نداره مور از خود از میخره واپس ده خودون از کسته تعاول میده یعنی کدام قسم ظلم هر قسم ظلمی که تو در ذهنی از تو گنجایش داشته باشه در ذهن انسانیت
گنجایش داشته باشه. در امروز که است در بله سرزمین آذر، بله آذر که است توسط افغان، توسط اوغو جاری است. خالی ای شما اندازه دین که مطلب تراژدی چی خاص است، یا خود نیست که مطلب ساده باشه. ولی اگر شما اگو ایکو وابشی منی اگو کټه حادثه د شده باشه، ما از لحاظ ساینسی میگم، از لحاظ ورد زبانی ساینسی اپیژنتیک میگم، سرچ کن گوگل کن، دوستایی که خواندن خبر هستن، دوستایی که خبر نیستن بخوانن کم اپیژنتیک سرچ کن، شما ایرم خبر هستن که اگر تو یگو حادثه کټه قد کوابیت میشه او تو د وراثت تر ملاو میشه، یعنی بچه که پیدا میشه او تراژدیا د منی دماغ از بچه کستمای تو اگر یک تراژدی از یک نسل مای آذره نه صرف از باکول شی د ایکوابایش منتقل شدن، ایکوابایش هم منار منی ریل لایف خود اکچوال لایف خود محسوس کردن کټشتن قدزو بس امور وراثت گرفته از مو ماده مو امورم وراثت گرفته هم پیش چیم خو میگنی تمام روز هر روز د صورت خبری هر روز خبریای ناگوار مای که قدزی از رایی تر شد، قدزو از رایی تر شد، قدزو از رایی تر ظلم شد، ای تر شد اینجا کشتشت. حال شما از هرات وری جای گرفته شما خبر هستین که علمای شیعه کسته کشتدن کسته پارسال اگر شما کسته داچ باشه تازی که مثلا کسته با شهری که مثلا چوکی که دنام مزاری بود پریشر کسته صاف کردن کنده کردن بامیان که مطلب آذرگو چیزا داشتن مزاری خوشمو وش مونین که هر چیزی که برای آذر ارزش داشته باشه، هر چیزی که حتی که ارزش معنوی داشته باشه، او چیزی که حتی که ارزش معنوی یعنی ارزش فیزیکال الله نداشته باشه، صرف معنوی داشته باشه، امور الله میتاو منه. یعنی مزاری نام مزاری هر جایی که باشه کوشش نکی اور کس میتاو کنه. ولی کتابایی که آذرگو کس میخوان کتابا رو کس بند کردن تو خود اندازه ده مثلا تو هیچ چیز تو قبول نداره، نام تو قبول نداره، ارزشای معنوی تو قبول نداره، پراپرتی تو قبول نداره، جان تو قبول نداره، ناموس تو کس قبول نداره، هیچ چیز تو کس قبول نداره. امزی خاطر نام افغان برای اوغو ایتر شاید معلوم میشه که وحدت ملی میره، برای آذر ای پی تی اس دی، برای آذر کس یادهای ناگوار میره، برای آذر همیشه ریمایندر میره که تو میتونی قتل شونی، میتونی قتل ناجایز شونه و هر زمان که تو نام افغان تو قبول کده یعنی تو امضا منی قدیست خود تو امضا منی که هر چقدر قتل عام که شده، هر چقدر که زمین آذر غصب شده، هر چقدر که ناموس آذر دغول کس برباد شده، هر چقدر که ارزشای معنوی آذر تیپای شده، هر چی که دوزی و چور و چپاول که شده تو تمامی شرمگی اونا کس جایز کده، جایز علاوه برای که برای زو جواز خلق کنه قانون پاس منید که شما خبر هستین که د زور قانون کس و یا د زور شریعت میگه اینا باغی هستن، اینا بس کافر هستن. خود شما خبرین فتوایی که میده یا حضرت کافر هسته، حضرت کس باغی هسته. خود باغی مطلب قانونی طریقه، مطلب شما دیگه کافر مطلب شرعی، هم شرعی هم چیزا کس قانونی کس کوشش منن او کس از هر طریقه کس بلی آذر ظلم کنه. امزی خاطر لفظی افغان برای اوغو از خاطر ازو کسته اون نشان اتحاد میده، چرک اوغو میخوای دیگر قرد کنه، دیگه مردم رو بخوره، لیکن برای آذره اون نشانی نابودی آذر است، نشانی بربادی آذر است. بل ما یک مثالی دیگه بدم تا که برای دوستا کسته آسان شده. سواستیکا، نشانی سواستیکا یعنی نشانی نازیا یا د زبان جزم که کراس شکسته، صلیب شکسته در فارسی که ما ترجمه کردن دایرکت کسته. شما خبر هستین که صلیب شکسته که نشانی نازیا بود او کسته حصه مذهبی هندو است. همین روزم شما در هندوستان بورین شما کسته دبلی دیوالاش میگرین، دبلی مذهبی عبادتگاهش میگرین، مردم دبلی پیشنی خو میگرن، بلی کالجان کسته چیزام نه چرکو برای زو کسته یک نشانی مذهبیه. امی ترک مثلا مو پنجه ابوالفضل عباس کسته یک نشان است برای شیعه او کسته خود نشانی مذهبیش است، یک سیاسی نشان نیست. دیگه ایرم شما خبر هستین که نازی اوره و ایده و کانسپت اینا کسته دوزی که دیگه از هندوستان آوردن یا فر مثال کسته از کوهای هیمالیا از دیگه مردم ها کسته از بنی کلچر شکست آوردن دوزی کردن و اور کسته نشانی سیاسی خبری چور کردن. لیکن چرکی اونا کسته نازیا یک یهودیا رکته کلان پیمانه کسته قتل عام کردن. امزو خاطر شما میگن برای پوره مغرب امروز کسته نشانی سواستیکا یا نشانی صلیب شکسته بند است، قانونا بند است. هر کس که نشون میده پوره مردم گوشه شیخ میشه، پوره مردم خلاف میشه، حکومت و مردم و میدیا و پوره چیز کسته. صرف از خاطر چیز
صرف از خاطر ازی که نازیا کستن یهودیا را قتل عام کردن، بله از خاطر از جور. خو آلی زمان عبدالرحمن وقتی که دنام افغانیت، وقتی که دنام افغانیت و دنام اسلامیت بله آزره قتل عام شده، از او باید این دو نام باید کسته قانونا بین بود برایش کسته. هر اوغو که نام افغانیت را میشنوید، هر پشتون هر پختون که نام افغانیت میشد باید سر از او از شرم تام شد، او باید شرمنده میشد. لیکن امروز اپوزیت هسته، امروز کسته اوغو کسته نام افغان را کسته ده فخر کده مگه، باوجود از او که این نام قدشی کسته قتل عام آزره صرف یک قتل عام نیست، بار بار جنوسایدایی که نیتنیک کلنزینگی که بار بار شده در دور، صرف دور طالبان نشده، پیشنه دور طالبان شده، دور طالبان شده دور جمهوریتی که دبلیش غنی و کرزی بود، در زید دور از ناکسته شدن. از او پیش در دور نجیب شده، از دور نجیب پیش کسته در دور کارمل و ظاهرشاه و کسته ظاهرشاه کسته تو پیش ببر، کسته در دور امان الله و هر چقدر که تو پس پشت ببری تا دور عبدالرحمن، هر کدام از نه در طریقی از خود در مختلف طریقه کسته یا که فیزیکال جنوساید آزرار کردن یا که مثلا معنوی جنوساید آزرار کردن به خود. خب برای آزره لفظ افغان یک علامتی ظلم، یک علامت جنوساید است، یک ریمایندر است برای زو کسته در دماغ از او کسته چیز میچل دیگه آزره روی ریمایندر میده تمام وقتی که تو لفظ افغان میشنو پوری پیکچرایی که ظلمایی که برای آزره شده اونامای و او آزره خوف نه که در فیوچر ما می چیز آموش. پس وقتی که یک آزره در منی استرالیا مگه ما اینجا سیف هستم و تو میرم که مناوی افغان تو منی علاقش بری، او آزره PTSD میده و برای آزره کسته یک کتر ریمایندر است که ما یار از این جنوساید تو تا کدم، لیکن در مینجا هم کسته ما از دیسز نبیغم نیم در مینجا هم کسته برای ما. پس این ما این وقتی که تو کدمی کسته کتر کنفیوژن بعضی آزره گو اینجا بازی خورده، چرا که آزره بدقسمتی آزره ترسته که آزره هیچ وقت هوشیار نشده، باوجودی که هر قتل عام که شده تا هنوز آزره کسته مسائل را بسیار سهلنگاری بسیار ساده میکنه. بعض آزرگو کسته ایتر استدلال منه که هر مسئله کسته در افغانستان آزرگو کسته تایپای از ناست مو کسته باید چیزار کسته شور ندی زیاد، نه باید اپوزیت باشه، باید این چیزا که جر و بیس که موشه این خوبه، چای که ما دغه مزید نیم که مثلا کسته حکومت استرالیا متو یا او سیتی کانسل کسته واقعا ای آرگومنت از قبول مونه و اون نام از او چیزر کسته چینج مونه یا نمونه، صرف امیق قصد که بیس که هم دغول که بال میشه خودم زی بیس هم اوغور ریمایندر میده هم آزره ریمایندر میده. اوغور ریمایندر میده که تو د زی نام بله زمینی آزره قبضه کده، آزره تو بله ظلم کده، هر انواع و اقسام ظلم کی واقعا غیر شرعی بوده، واقعا غیر انسانی بوده، واقعا غیر قانونی بوده. از هر ملک تو بری، تو د ملک عیسائی بری، تو د ملک بودیست بری، تو د ملک هندو بری، تو د ملک آتش پرست بری، تو د ملک بت پرست بری، هر مذهب هر قوم هر چیزی که تو بری کارایی که افغانا کسته د حق آزره کده پوریش کسته ملامت میشه. حتی که تو د دور وحشیه هم که بری، د دور سیویجی زم که تو بری امونام کسته می چیزار کسته شی کراهت چیزا منه. خب مطلب یک ای کنفیوژن بود که برای آزره لفظ افغان بسیار بسیار کسته گرنگ امو ترسته که نشان سوستیکا، نشان صلیب شکسته برای یهودیه، امو قصد کسته و دردآور است، امو قصد چیزا برایش منه، اینمی قصد لفظ افغان برای آزره کسته دردآور است. پس او یک گپ باز امزی خاطر کسته این لفظ کسته که مطلب مردمام یار کسته این منیزی کسته برادر اقوام کسته منیز چیزا کن در نظر از ما کسته این میسلیدینگ است، این کسته بازیده دو است. اوغو خودشم خبر است. ما بخشش باشه که مطلب ما شاید این لفظار میدم، شاید مردمام یار تو نسل پرست استی، تو از اوغو نفرت داری. ما دیمنه پارتی کنفیوژن ایسی از است کلیرم مایل بریزو جبتم است بیل مای گپ کمپلیت کن. بس ما کسته برای زوم کسته کلیر مونم که مطلب ما چری قز اوغو مونم دینچ کسته. بد قسمتی ترسته که افغان سیاست را کسته اونا چال مگره، یعنی مطلب شما منی لیترچر یا اوغو کسته برن توخ کن، مطلب هر اوغور کسته مطلب شما پرسان کن از خانندهش گرفته زام ما میقص که اوغور گوش کنم. مطلب تا نیست که ما صرف بگم یک چند عام آدم اوغور، نه ما بسیار خوب خاننده افغان کسته، ام از پاکستان، ام از افغانستان، ام خارج نشیناش هر قصد که گوش کدوم ما د زی نتیجه رسیدم. برداشتی از ما ازی است که اکثری افغانایی که منی سیاست است
اونا سیاست را در عنوان چال حساب کنه. چال یعنی مطلب بازی بدی. یعنی اونا این حساب هر کس که تو هر چه کس که تو خوب دیگه کس تو بازی میدی، تو دوکه میدی، تو اون موقع تو خوب سیاستدان هستی. او برداشتی افغانی از سیاست است، لیکن برداشتی آزره از سیاست کست مختلف است. ما تمام آزره گپش نمیزنم، ما سوسایتی آزره میگم، این جنرال چیزا میگم. چرا که اکثریت آزره کست محب اهل بیت است، اکثریت آزره کست حب علی داره. چای کو پرکتیسینگ چای کو مطلب واقعا کست مطلب پیروکار حضرت علی علیه السلام است یا نی است، لیکن حب شی داره، محبت شی داره. و برای آزره کست اکثریت آزره یک ایدئل سوسایتی، یک سیاست کست، او سیاست علوی است. او کست یک جامعه علوی است. من سیاست علوی انصاف عدالت کټګه بسته. یعنی شما در من افغانستان وش کردن در دور جمهوریت شما خاص طور پر زیاد وش کردن که آزره جیغ میزد از عدالت، جیغ میزد از عدالت. چای که لیبرال بود، چای و آزره که مذهب را قبول نداشت، چای که کمونیست بود، چای که آزره سنی بود، چای که آزره شیعه بود، چای که آزره اسماعیلی بود، چای که آزره هر کجا که بود، او سر زبان عدالت بود. یعنی میگم که یک آزره که حتی که مذهب را قبول نداشته باشه او بازم کسته یک جامعه علوی میخواه. خود جامعه علوی، انصاف علوی، عدالت علوی مطلب شی نیست که تمام انسان ها برابر میشه. نه، مثلا تو امکان نداره. مثلا تو هر دور که تو کنی ما نمیگو که مثلا ما کسته اینجا ایگو یوتوپیا کسته سوداونم. نه، مقصدی عدالت علوی است که زندگی است تو که امروز است صبحانه روز تو زندگی تو بهتر است. یک سیاستدان آزره، یک آزره که واقعا ما واقعا نمایندگی آزره رو منه، واقعا او جامعه‌ای که آزره میخواه، او سیاست، طرز سیاستی که آزره میخواه او رو برش قبول داشته باشه، او همیشه سوچ نیار که زندگی از ما چطور از صبح از این روز مکده صبح ما بهتر باشه، زندگی همسایه ما از این روز صبح بهتر باشه، جامعه گلیم و معاشریم و جامعیم و همساییم و چطور کسته بهتر باشه. هر سیاستدانی آزره که مایا او مگه ما نمیگه که مطلب دعوا نمونه که ما فقر ختم کنم، تمام مسائل حل نم، تمام نوجوریار ختم کنم، مو دعوا نمونه، لیکن دعوا همیشه کسته این میسته و توقعی مردم است. عدالت علوی معنیش این میسته که چرا که حضرت علی طرز زندگیش این میده که امروز زندگی است تو که صبح است از امروز که بهتر باشه. هر روزی پروگرسیو د ساده زبانی که د یک لفظ اگر تو به عدالت علوی پروگرسیو است دیگه. در نظر از من تو این طرز نگاه آزره طرز نگاه اوغو بالکل مختلف است. اوغو عدالت قبول نداره، از سیاست اوغو قبول نداره. اوغو بیشک د نام شریعت باید، د نام امارت باید، لیکن او انصاف نمیخواه، او عدالت نمیخواه، او قبضه میخواه، او حکمرانی میخواه، او کست اقتدار یک فرد را میخواه. او امارت کی کانسپت افغان داره او است که مثلا یک دن آدم است که او حق داره که هر کس را درون خانش، هر کس را پانسی بده، هر کس را حلال کنه، هر کس را خاتویش را بگیره، هر کس را اولاد بگیره، هر کس شلاق ده، هر کس سرش کدو کنه، هر کس هر چقدر ذلیل کنه، هر کس زمین شر قبضه کنه، هر کس مال شر قبضه کنه، هر کس زمینای شر تقسیم کنه، آبادیار تقسیم کنه. ای امارت است. شما پرکتیکلی میگن پیش چی خو میگن دیگه. امی قرار کی ایمانامونه خیلی باور است. مطلب از نه الشریعت ای است که مطلب تو کس زمین مردم قبضه کنو، زن مردم قبضه کنو، دولت مردم را قبضه کنو، بله مردم ظلم کو، مردم را غلام خو جور کنو، بلهش کس مثل غلام بری کش رفتار کو. ای کس طرز سیاست او غوسته او غو کورش خالی نیه، او غو گشنه نیه، او غو چماش گشنه، او غو هیچ وقت سیر نمیشه. او خود چی خورده باشه کورش اینی قصد باشه از دیگه کس اگر یک لقمه دان چیزا کنم بریزی که ما گوشنگی کن ور قبول نداره ور از گلوش دانم میگن نه بریزو کس راضی نیه دی امزو خاطر طرز نگاهی سیاستی او قد سیاستی آزره مختلف است. طرز زندگی آزره قد زندگی او بالکل منیخ کس مختلف است. پس وقتی که یک او لفظ افغان توغمنه او قد دیگه نگاه توغمنه یک که آزره توغمنه دیگه امزو خاطر باز قوما بازی مخرون طرز نگاهی که ما توغمون مثلا میگه یار یک لفظ دیگه افغانه خو منیزی تاجیک هم باشه، ازبک هم باشه، آزره هم باشه، ترکمن هم باشه،
بلوچ هم باشه اوغو هم باشه خو خوبه دیگه، براری دیگه، تمام جای تمام مثل برار وری باشه. چقدر خوب گبه، خواهش دل تمام است، چقدر گوشاک است خوب شد، دل میشنه، دل انسان میشنه که تمام کس همسایه که است اونا تمامش مثل برار ور زندگی کنه. یه خو شیرینه، یه بریز تمام قابل قبول است، لیکن بدقسمتی یک تصوری که آزره داره که میگه تمام مثل برار وری باشه، یه اوغوی تصور نداره. شما ما بلکه ما بهت یک چند مثال بدم، دخشش باشه استایلی چیزی از بکسته مثل تقریر وری است، لیکن ما از خاطر زود جذباتی میشم چرا که این معامله جذباتیه برای آزره، این معامله بسیار جذباتی معامله، این یک بسیار چرا که بعض قوما بسیار ساده میگیره، سالنگاری میگیره، از خاطر ما مجبور میشم که استایل تقریر والا کستر بگم، جذباتی والا کستر بگم. خب بل ما برایش مثال بدم تا که مطلب دوستای دنشنه که بگه یار مثلا تو تعصب چی مایستر کور کده تو غور صرف از اینه که تعصب تو بنی وای تر نه خال شما لفظی خانه توخیم، خالی لفظی خان دبرای مغولا یک کلانترین اعزاز بوده، یک فردی که پوری قومای خود جمع تنستن، اونار پوریش متحد تنستن، یک از طاقتورترین اقوام دنیا جور تنستن در دور خو او رو اونا کسته یک اعزازیه نام میده در نام خان، یک فردی که قوم خور کسته ستی دیگه پای دیگه مردم ها برو بدر منور کسته چیزا جور نه، سرداری دیگه اقوام کسته جور منه، او فرد را کسته تو خان مگی، خان خیلی گریزه لفظ نه، لیکن امول لفظ را اوغان کسته امروز چیز جور کرده، امروز تو در پاکستان برد خان صاحب مطلب شسته بیوقوف، تو گو کسر که میگی بیوقوف مطلب تو میگی خان صاحب. و امو تر کسته لفظی برادر آزره که میگه برار خو میگه برار دیگه، لیکن اوغو که میگه برادر معنیش برار نیه. اوغو که میگه برادر معنی برادر است که یعنی تو یک مرغی پوست کده سرخ کده تیار برای خوردوی و ما گوشنه دیگه. هر آزره را کسته برای اوغو که میگه برادر جان مطلب شسته که تو ایسه جان مجور میشه، تو برادر تو مرغی پوست کده سرخ کده برادر مطلب یه اوغو است که تو بیا که من تو بخورم. برادر مطلب یه اوغو نیست که مثلا اردوشیم یک برابر باشن. او اخوت اسلامی که مطلب همیشه در ذهن مردم هست نه که مثلا در دور مدینه که مطلب یک طرف مهاجرین یک طرف انصار که اولی خور تقسیم منن، جایداد خور تقسیم منن، زمین کاروبار خور تقسیم منن، او اخوت نیه. مطلب یه اوغوز براری او اخوت نیه. اوغو بسیار مگه ما نمازم قضا نشنه و بسیار گبی شریعت رمیزنه، لیکن وقتی که او مگه ما آزره برارتیم کدام اوغو زمین خور قد آزره تقسیم تر، کدام اوغو کسته کاربار تقسیم آزره از منی علاقهش که تیر میشه میگره شیر لوتمارنه علال نشیر اقوامونه چی کارانه منه قد آزره. یعنی شما تاریخ رو خبرین دیگه، مطلب ما چیز بگم شما آزرگوی که تیر میشه یک کلان چقدر دمزی دور که آزرگوی که سفر کردن چقدر آزرگوی مسافر کشته شدن، چقدر آزرگوی کس اغوا شدن، چقدر آزرگوی مسافرش لوتمار شدن. خود تو خبرین تمامیش خبر است دیگه. کدام اوغوی که واقعا مگه ما مسلمانم، ما سنت نبوی را بلیش عمل، ما سنیم اسلام، ما مسلمانم، ما سنیم، ما سنت رسول الله رو منم و مگه آزره برارم است، لیکن ده جایزی که بله زمین خو بیره شده زمین آزره رو میگره، برای که جای جور کنه کاربار جور کنه کاربار شرس پیش میگره، زندگی که دو شیر نمیله. پس هر اوغو که دعوای سنت را مونه، او تصوری سنت از اوغو از دیگه مردم مختلفه، او صرف سلکتیو پارتی سنت را مونه، گلچین صرف کسته کدام ایسه سنت را مونه، نمو ایسه سنت که مطلب تو بله دیگه که تو قبضه کدی مثلا کسته تو چیکار کنو که زمینایش رو تقسیم کنو، او صرف اونو قدر قبول داره. یا فر مثال کسته خاتنوش رو تقسیم کنو یا اولادش رو تقسیم کنو، صرف از سنت یعنی قضیه سیش گرفته، او اخوت رزمنی سنت کسته نگرفته. خب به هر حال گپ کسته کلو میشه. مطلب خلاصه ما اینی قصد بگم که او چیزی که آزره ده ذهن شسته او از او نگاه توغ نمونه دنیا را، طرز نگاه او بالکل مختلف است، طرز زندگی که دوی آزره مختلف است،
خوراک آذر مختلف است، زبان آذر مختلف است، کلچر آذر مختلف است، طرز نگاه آذر د زندگی، د سیاست، د اقتصاد، د علم، د مذهب، هر چیز که است از اوغو است مختلفه. خب این مطلب یک سایت کنفیوژن بود. امز خاطر اما چیزا که است یک نقطه دیگه هم که است ما دارم آذرگوی کی مطلب ای بیس را بال کده چای که سیتی کانسل ناموزو علاقه را لیتل بامیان میله یا نمیله، لیکن یک کلان اینجی اچیومنت، یک کلان کامیابی اینجی موشه کی جر بهسا که موشه نو نسل آذر کی دمنی استرالیا استن کی اونا د کویتا کټ نشدن، قتل عامش نکدن، نه د کابل وش نکدن، بمبارای کی آذرش د وش نکدن، مهاجرتای وش نکدن، زلالتایی که آذرگوی د ایران د نام افغانیت و د نام چیز کسته که تزلیل شدن چیزشتن اونار کسته وش نکدن. د استرالیا پیدام شدن تمام چیز تیار کده، روڑا صاف، خانه صاف، هر سهولت تیار کده، بهترین اسکولا از اسکول برو بدرشن جاب اویلیبل است، برای شکسته سیف و سیکیور استن. دیگه اون نو نسل آذر وقتی که دزو ماحول بدرم شه اونا تمام زو تراماهایی که تو دمنی تاریخی تراما هست اونا را نه اکسپیرینس نکده. وقتی که تو درباره از نه بوگی زیادتر برای نه شاید قصه هی بایه، لیکن وقتی که اون جر بیس بال میشه و اون چی کسته ریاکشنی اوغانا مایه یا یک حصه آذره که بازی خوردن که اغوا شدن، یعنی ذهنش اغوا شدن، بازی خوردن، چرکه او بلیز نه چال رفتن و اونا ده چال مادن دیگه. اونا کسته وقتی که جر بحسار میگنن نو نسل آذره کسته اونا ریالایز نکن نه تو استرگل still alive، مطلب ای واقعا دمین جیم کسته مور کسته نه زندگی کدو نمیله، دمی جایم کسته قدمزو ذهنیت اوغو مایه، اوغوی که مهاجرت کده دا استرالیا ماده اونجا ششته او برای زندگی بهتر نماده، او برای زی ماده که قبضه کنه دیگه. مردمار کسته مذهب شر، عقیده شر، زبان شر، کاربار شر، خاتوی شر، زمین شر، هر چیز شر کسته بینان قبضه ما چر که او ذهنیت قبضه گیری در و وقتی که جرو بیسا کسته شروع میشه و آذرگو که قصر کنه دیگه اقوامی که دمنی استرالیا هسته اونام شاید ما نمیگم تمام شی، لیکن اوور تایم که اگر آذر صحیح کیس پیش کنه، صحیح آرگومنت پیش اونا بفهمه نیچر یوغانه بفهمه که نه چی رنگ مردمه کی کسته بسیار کلان تریت برای آذر خسته است. آذر خود دمی بلا است کسته یک کټ تریت برای دیگه اقوام استرالیا است، برای خالی اقوام استرالیا نیست. د هر جای کې نباشه شما وش کن د جرمنی کې نه آماده چیکار، د فرانس کې آماده چیکار کن، د امریکا کې آماده چیکار، د کانادا کې آماده جرایم از نه از کانادا گرفته، از امریکا گرفته، از جرمنی گرفته، از فرانس گرفته، حتی که د ایران، حتی که د عرب متحده امارات، د دبی ور جای، د سعودی عرب ور جای، د هر جای کې نه رفتن یک تریلی تباهی کسته پس پشت خو میلن. پس روز شما در وقتی که آذر استرگل نکی مطلب دیگه نه خو یعنی یک حصه شد. دومنه حصه کنفیوژن چیز است، دومنه حصه کنفیوژن است چای که ما چر که مو کلو و مگی شاید بعضی آذرگو، بعضی قوما و حتی بعضی اوغانا د زین چی بای کار اینا نسل پرست است، اینا صرف آذرگی میخواه، اینا کسته او غورید قبولت نداره. نه مو حقیقت پسند انسان است، ما برای قومای خم کسته میگم تو کو مو باید حقیقت پسند باشه، هر چیز مو بخوای نخوای او همسایه مو از این مو تو تا نمیتنی، چای مو خوش مو باید چای مو بد مو باید، اوغان همسایه مو است و اقتصادی آذر قد اوغو وابسته، مستقبلی آذر قد مستقبلی اوغو وابسته، کلچری آذر قد کلچری اوغو وابسته، تاریخی آذر قد تاریخ اوغو وابسته، مذهبی آذر قد مذهبی اوغو وابسته، مو نمیت سیاستی آذر قد سیاست اوغو وابسته، مو نمیتنی از این کسته توتا کنی. ها صرف اینجی فرق نیست که اوغان د نام یک همسایه بسیار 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 بد برای آذر ثابت شده، یک آذری که وجود آذر، یک همسایه که وجود آذر قبول نداره. لیکن اگر نه همیشه کس دمنی آذری تصور است که همسایه از بیرار تو کدر نزدیک تو مگه اگر گو قدستوی گو حادثش نه اگو واقعش نه تا بیرار تو از دیگه سر دنیا مایه، از دیگه محله مایه، از دیگه گلی مایه، همسایه پالویت کس اولنا آدم است که مایه تور جان تور بچاو کنه. پس همسایه از بیرار کدر نزدیک تره. لیکن حقیقت این میسته خال شما تو کنیالی یک کلان اقتصادی اوغو کس خاطر آذر است، یعنی کلان کستمری اوغو آذر است.
خو ترانسپورت که مونه بریک بلگرا او غو آزره را مبرا میره سپلای هر چیز که موشه برای آزره او غو موشه او غو منه خو اقتصادی آزره قد اقتصادی او غو وابسته مون نمیتنه مون ٹھیکه نشره پس اگر او غو ترقی کد آزره هم ترقی منه او غو حالت چی بهتر شد آزره هم حالت چی بهتر شد اگر حاضره اقتصادی طور پر ترقی کد او غو ازو بینیفیت حاصل نه او برای غو بهتره خو کستمر زیاد پیسه د پیش حاضره خو میخره کلو یوز منه بزنس های او غو ترقی نه اگر او غو خاننده شد هوشیار شد پیشرفت کرد برای حاضره بهتر قومی عالم ایمون روزم کسته دکترای او غو دمنی علاقه حاضره کسته خدمت بنه انجینرای او غو کسته خدمت بنه استادای او ما خود ما استاد یک بلوگ استادای ما اوغان بوده هم کلاسای ما اوغان بوده شاگردای ما اوغان بوده خو نمیتنی کسته موز اوغان کسته خود جدا کنی لیکن موگم که هر چیز مو سیاست مون د غو وابسته کل یک ایسی ووټ از مو کسته د افغانستان باشه د پاکستان باشه د خارج باشه مو وابسته لیکن بدقسمتی ترسته که افغان ای چیز د سرش خلاص نی او غو کسته قدزی نگاه تو غنم کی همسایه ما ترقی او غو د ترقی ازره وابسته ترقی ازره د ترقی او غو د اردوش کسته دیگدیش وابستگی داره وزوال سوچنم اونگا ما ایر قبضه کنیم ما ختم کنیم ما میتاو کنم اونزوال پس مو صرف مو کسته د حق زینی که او غو پس بمونه او غو ختم شنه او غو میتاو شنه او غو کمزور شنه او غو تیپای شنه نه مو کسته د نظر از مای کسته هر کس کی تصور داره ای کسته غلط تصور است مو صرف اینی میخوای که رویه او غو بدلیش نه او غو د زین چی بای ای جنریشن چه گنامد یک جنریشن د آیندهش دو جنریشن آیندهش کسته ای او غو کسته استسته ای چیز ریالایز کنه ای چیز کسته بفهمه که ای طرز ای رفتار ای نقطه نگاهی که او غو د مقابل آزره داره ای کاونتر پرودکتیفه ای او غو نقصان چی د غو زیادتر است نسبت از اینکه د فایدهش باشه او غو هر زمان که فهمید که اگر ما همسایه خوبی آزره جور شنم ای باعث ترقی او غو میشه باعث ثبات او غو میشه باعث پیشرفت او غو میشه آزرگویی که تعلیم یافته بود خوبتر بود ترقی یافته بود اقتصادش بهتر بود خود چرکی همسایه اوغان است از او فایده او غو بال نه دیگه آزر که پیسه داشت از او غو میخره آزر خوب تعلیم داشت او غو تعلیات میده آزرگو گو چیز جور کرد او غو اولنه کستمرش جور میشه او غو گو کار کرد اولنه کستمرش آزر جور میشه پس نمیتنی او غو آزر از یک دیگه جدا شدنی نیه و اینا و او زمان واقعا کسته دریم آزره یسته که اینا کسته واقعا همسایه خوب باشه واقعا برار باشه واقعا مثل برار ورکسته باشه لیکن ای برایزی که تصور ذهنی او غور تو بدلی کنی تصوری او غور بدلی کنی چرکی او ریشه دونده منی مذهب چرکی بسیار زیاد پروپاگاندا شده ای د قراری کسته نموشه برایزی تو باید مسلسل جهد کنی مسلسل جد و جهد کنی هیچ وقت کسته تو باید جد و جهد روگ نکنی که مثلا کسته اوغان برای آزره اطلاق نموشه و معنی اوغان برای آزره چیز است ایر باید آزره دا اوغو بفهمانه و دا اوغو قصد باید بفهمانه استسته که اوغو کسته دستبال کنه که قبول کنه که یار آزره گلیده قومه طرز زندگیش مختلفه طرز سوچی مختلفه مذهبش مختلفه نقطه نگاهش مختلفه سیاست و برای اوغو بهتر است که آزره از خود ملک داشته باشه از روی خود سرزمین داشته باشه از روی خود زبان داشته باشه از خود کلچرش هر چیزی از خود باشه و یک خوب همسایه خوب برار باشه و او خود ملک داشته باشه از روی خود ملک داشته باشه ویزا فریق دیگه بره تجارت کنه شانی دیگه داشته باشه مشترک دفاع دیگه کنه اقتصاد چه دیگه وابسته باشه پیشرفت کنه هر جای هر زمانی که او این چیز را قبول کرد هم آزره خوشبخت سعادت میشه اما او میشه لیکن ما ای نو خزنادان نیم خزنایف نیم که او چیز را قراری چیز کنه واحد رایی است که تو جهد مسلسل کنه و بعض اوقات شاید اکستریم میجر کس بخواه تاکہ او ریالایز کنه که یاری توان مخال اکستریم میجر سی چیز است دیگه او مطابق توانی از است مطابق زمانش است لیکن بعض اوقات ضرورت میشه که تو برایزی که یه گور ذهن چر بدلی کنه تو باید کټه شاک بدی چندانه کټه شاک بدی تاکہ او ریالایز کنه نه که اوس خواو بیدار نمشه نه که او مخاو گرفتم ورکیم ما باید قبضه کنم وجود آزره باید کس همیشه زیر باشه و ای
اگر ما هم نخواهیم، اگر او هم نخواهد، اگر پوری آزره هم حقیقت قبول کنه، خب بور زیردیست او، لیکن تاریخ قبول نمونه. ای روند نیچر فطرت ای چیز قبول نمونه. چرا که اقوام هیچ وقت سربالکی نمور، سرشیوگی هم ماه و بعض اوقات ریزه قومار کسته بال مشه کتا کتا قومار کسته بلی سرش غالب مشه. تاریخ همیشه یک رنگه نمونه و ای شدنی هسته. کایشونه دزی صدیشنه، پیشنه صدیشنه، 200 سال بعد شنه، 300 سال بعد شنه، 1000 سال بعد شنه، لیکن شدنی هست. خب شما معامله فلسطین اسرائیل تو کنه، یک زمان کسته فلسطینیا زور بود، یک زمان دیگه اسرائیلیا کسته زور میشه، یک زمان عربا زور میشه، یک زمان اونها زور میشه، یک زمان نه زور میشه، فعلا یهودیا زور. لیکن این زور همیشه ممنه نممنه. هیچ وقت این شدنی نیست. وازی پیشم شده. دیگه یالم کسته ما مطلب استعال تقریر بود بخشش باشد برای دوستا کسته شاید بعض گبایز ما کسته ناگوار تیر شده باشه، لیکن ما میخواستم صرف اینی کنفیوژن کنم. ما کسته دوباره کسته سمرایز نم چای که یک علاقه مطلب یک بیسیکی دوزو بال شده، چای که نام ازو استریت بدلی شونه یا نشنه، لیکن همی جر و بیس که بال میشه برای آزره فایده منده و فایده ازو کسته اینی هسته که مطلب ما دوباره چیزانم که آزره کیس خور پیش کده میتنه پیش مردم دیگه دنیا، پیش مردم ازو شهر و حتی پیش خودی اوغو و حتی پیش خودی آزره که لفظی اوغان، ترمی اوغان برای آزره مثل سواستیکای برای یهود. و دیومی است که نو نسل آزره اونا ریالایز نه که استرگل زنده و اونا نمیتونه از استرگل شانه خالی کنه. چرا که تو در استرالیا پیدا شد، در استرالیا کٹم شدی، چاہے که تو مذهبی باشی چاہے که تو غیر مذهبی باشی، تو مظلومیت یک قوم را، محرومیت یک قوم را تو در وراثت میگیری. تو بیشک در استرالیا باشی، تو بیشک اکول سیتیزن باشی، لیکن مردمایی که از دیگه جای مهاجرت نه افغانا او قد ازو ذهنیت خمایه، قد ازو ذهنیت قبضه گیری خمایه، اون منج دمزو معلم سایت جور میشه، اون تو میتن هرت کنه، اون منج کست شمور هرت کدو کوشنه، ام تک شما درو میگن که استادم شه چالش نازر ده هر جای کست چالش نه کوشنه هرت کنه، د مختلف طریقه افغانا که د منی استرالیا است بار بار ترای کده اتمپت کده که از هرت کنه و تلاش از نه. پس او نو نسل از ریالایز نه که یار احتیاط از او احتیاط تو باید کست تیار باشی که تو از خود دیفند بتنی. دیفند مطلب از من است که خالی جنگ و فساد کنی، مطلب تو چای که اقتصادی است از اقتصاد تو باشه، چای که منی سیاست است، چای که منی میدان تعلیم است، منی هر چیز است، تو باید بلی خود پایس خود باشی، تو کنی از او احتیاط کنی، بلی او تو اعتبار نمیتن، ترست نمیتن، چرا که اون نگاه ازو چال والا میگه ما چال بازین و نقطه نگاهی او کست از آزره کست د بنیاد سوپریاریتی است، د بنیاد نسل پرستی است. خب و سیم نقطه که ما گفتم وقتی که مو او هم کی و ای قص خلاف مو مقصد از موست که او ظلم هایی که بلی او بلی آزره کده او چیزایی که تایم روز رکسته بریزو جاری است او افغانا رکسته مو بریش ریالایز دلجی کنی برای آزره خو برای چیزی خو ریالایز دلجی کنی که یار او ظلم تا هنوز جاری است. اینا نقطه نگاهی تو که موز او تصور که موز برار داره او تصور از برار نداره و مقصد از مو نیست که مطلب مو کسته غور اینا ختم شونه یا اون نقطه نگاهی که او بلی آزره داره آزره زول نقطه نگاه برای او نداره، نمیخوای که او تباشنه، نمیخوای که او کسته نسل کشیش شونه، نمیخوای که اقتصاد تباشنه، نمیخوای سیاست تباشنه، میگه از خودش تباشی، تو خود خوش ما از خود خوش داشت، لیکن میگه خوب همسایه باشه، واقعا مثل برار ورکسته باشه و واقعا کسته برابر باشه. اینی چیزی کسته آزره از او میخواد. مقصد از مو نیست که ما مطلب غور تباه کنی، این تصوری آزرگو نمونه و این کسته از حقیقت دوره. خب دوستا کسته بخشش باشه، ویدیو کسته دور دراز شد، گپ کسته میتونه ساده باشه. در نظر از ما چرا یک گپ ساده گپ اپینینه والا است، شما میتونه قد اپینین از ما مخالفت کنید. ما هیچ وقت نگفتم که ما برای پوری آزره نمایندگی ما پوری آزره گپ میزنم. ما در نظر از ما یک برداشت که ما از معاشره آزره دارم، از سیاست آزره دارم، از طرز نگاه آزره دارم، دینوان یک آزره ما ورکسته بیان کردم. دوستایی که اگر مختلف نظر دارن، بهتر نظر دارن، حتی که تنقید دارن یا که سوال دارن یا که سجشن دارن، ضرور از ما بیرسن. ما کسته خوشحالم. شما جان تشکر.